تو این جلسه آموزشی میخوام شیرینی توپی و سرشکلاتی رو آموزش بدم. شیرینی توپی و سرشکلاتی باز از همون خانواده دانمارکی هستن که با خمیر دانمارکی به عمل میاد. مثل جلسات قبل خمیر دانمارکی ما 3 تا 4 تا بهش لا میدیم. 2 تا 4 تاشو ما رفته بودیم استراحت داده بودیم و حالا لای سوم رفتیم و لای 4 که میخوایم بازش کنیم. توپی و سرشکلاتی مثل لندو، کارامل و گایگی نوتلایی خیلی نازک پهن میشه. خمیرش باید نازکش کنیم و بعد برشاش با بقیه فرق میکنه و کرمی که توش استفاده میشه کرم دانمارکی برشیه. سرشکلاتی چون پیچش با بقیه فرق میکنه و موقع پیچ کردن که باید به هم بچسبه، وقتی خمیر رو روی میز میندازیم از گرد آرد استفاده میکنیم، یعنی میز رو کلا آرد رو نمیزنیم. چون اگه آرد زیرش زیاد باشه روی میز نمیذاره پیچاش به هم بچسبه. به خاطر همون از آرد کمتری استفاده میشه. تمامی این خمیرها از خمیر دانمارکی هست. فقط طرز مدل پیچ کردهشون با کلفتی و نازکی خمیر فرق میکنه و هم از لحاظ خوراک و مزه. خمیرمون حاضره، میبریم بندازیم روی میز. خمیر رو با بردن یه دستش میکنیم، کج و کوله خمیر رو میگیریم،
خمیر توپی 8 تایی برش میخوره، ارزش زیادتره و نیاز به تخم مرغ نداره، ولی سر شکلاتی رو باید تخم مرغ بزنیم که به چسبیدن پیچامون کمک کنه. کرمی که واسه توپی زده میشه از کرم کارگاهی استفاده میشه و روی خمیر کلوف کشیده میشه. و طرز پیچ کردنش هم خیلی راحته. وسط برش هم میزنیم از بالا به پایین تا میکنیم و با نوک انگشتامون به هم میچسبونیم. خمیر سر شکلاتی بعد اینکه تخم مرغ زدیم به اندازه 7 تایی برش میدیم. بعد برش 7 تایی عرض 7 چرخمون رو کم میکنیم. بعد به صورت مورب خمیر رو برش میدیم. و کرمش هم همون کرم کارگاهی خودمون. خمیرامون تقریبا 4 انگشت فاصله 7 چرخ رو میزون میکنیم و با 7 چرخ برش میدیم. این اندازه‌ایه که داخل فنجونای توپی قرار میگیره و بعد از برش دادن داخل فنجونا قرار میدیم. از این بر محبت کن خمیر رو تو دستمون میگیریم، قسمتی که تا کردیم رو به پایین باید باشه، دور انگشتمون میچرخونیم، بعد میذاریم داخل بالا به این صورت. یعنی قسمت چسبیده رو به پایین باید باشه. این شیرینی توپی یا همون خاچکندی میمونه که بعد میره گرمخونه و بعد رسیدن میره فر. به خاطر اینکه چسبندگی سر شکلاتی بالا بشه یه مقداری هم آب بهش اضافه کنیم. طرز پیچ کردنش اینجوری که نوکمون انگشتمون وقتی نوک خمیر میزنیم نمی از زمین بلند میشه، گوشه به گوشه میکشیم، بعد خمیر رو میاریم عقب‌تر تا کرم جمع بشه داخل خمیر. بعد این بالا رو جمع میکنیم روش، بعد فشار میدیم تا بچسبه.
این پیچ کردن یک کمی نیاز به تمرین داره.